دوستان برادر السلام علیکم. ما هستم آقا کاظم و یوتیوب چینل کاظم ولاگز شما را خوش آمدید میگم. امروز که است ما که یک تاپیک برای شما که است ویدیو تیار کنم که همون زنا که است که طلاق یافته اول دفعه خبر طلاق میشه مگه شوی بد بود، دویم دفعه باز طلاق میشه باز مگه شوی بد بود، نه مگه که ما بد بودم. और सेम दफ़ा कैसा उस जना कैसा बस एगो बुढ़ा पैसादार या एगो बार मुल्किर कैसा ना पसाव मिलन ठीक है दबले जी मौजू कैसा मैं रोज वीडियो जोड़नम कि राय मर्दुम रमिगरुम कि मर्दुम दही बारा ची मुगा कि ची नुकसान दरा ची फ़ायदा दरा चर की شخصیتی اولاد که است نه مسخ میشه، تباه میشه، برباد میشه از چیزی این طریق تامی زنا که است از چیزی مرد کی کارمونه دیگه اولادا در بدر میشه از دو جانبه. دوستا کسبو مستر خادم صاحب امینجا موجود هستن دیگه زیگنا پرسانم که تجربه زیگنا چی موگه دی بابت که است که او زنا کی از یک دو جای طلاق میشه و گنا چر یک بودر شوی منه چر بار ملکی که سن ترجیح میدن بجای یک جوان را بگیره. مصطفی سلام علیکم. و علیکم سلام. مصطفی شما چی میگین سر دی باره شما ماشاءالله جهان دیده هستین اور یک عمر تیر کردین شما که سنه اور آجکل دمنه ارد گرد از ما شما من معاشره این کارا زیاد است دیگه شما چی میگین سر دی باره؟ والله دی باره چی مطلب اینه که هرچی که من گفتشی روز اول باید سوچ کنه. خب وقتی که اول نه زنمونه مطلب مادر پدرشم خوب سوچ کنه، همو دخترشم باید خوب سوچ کنه. وقتی یک رای زن کرد باز از او اولاد شد بعد از او با طلاق شی اثرات چه خوب ورسی که تو طلاق میگیری تو دیگه شوی نی مرتکه دیگه خاتومونه. اگر اولاد بود اولاد چه سفر بونه او نسل در نسل سفر بونه جی نسل در نسل مای تجربه ذاتی خود مای جی جی مطلب کوشش کنه که نباو کنه. اول خوبه که زنی مانگی داشته باشه گفتشی طلاق نشنوه. طلاق بسیار بده. اگر مطلب اولاد داشت خود طلاق بالکل نگره، اگر اولاد نداشت بالکل میتونه که مطلب طلاق بگیره. طلاق هم منی اگر شوی بد باشه صحیح نه عموما زن کسی خود مظلوم جور نه از خاطر تخم از خاطر اولاد ما بسیار سیاسرور دیده از خاطر اولاد خو نباو کده نباو نکده باز او اثرات از بله اولاد از مفته اولاد از بس تو مور دیگه شوی منای مور دیگه خاتمونه بازی اولاد بچاره نیره گوتش مایندر قبول منه مادر مایندر میشه پدر پایندر میشه جی او بالکل بیرار کس که مثال زده که مادر مایندر میشه پدر پایندر میشه بالکل 100% 112% نمیتره. بس اولاد سفر نه بس اولاد کی اولاد کد بس اولاد از سفر کده رہی نسل د نسل سفر کده چلیده موره آن ایش که مادری بیرار ہے پشت پدری بیرار ہے مطلب اطلاع کنی نه مطلب کوشش کنی بعض من تر ممنع ہے خلا ممنع دیگه هر چیز که تو کوشش کنی که نباو کنی مگر باوجود جو خلا ممنع دیگه بهتره میگه که مطلب سوچ بوچ کده گفته شی دختر خمار او کس میدی خوب سوچ بوچ کده بیدی گفته شی باز میگه که آجکل همیارسیا بسیار زیاد طلاقات زیاد میشه داره طلاقات زیاد شده بسیار گرانم شده. آجکل مردم زنم نمیتونه دیگه زن نمیتونه تلای خز گران شده و اینا تلای خو باز نمایه درو فهمیده نه دیگه اینمی که ممکن نکار آسان کو که گفته شی بیراروی ختم میشه. یه قول مولالی است اگر نکار سخت کده بیراروی عام میشه. دیگه شما چی میگین که مستر صاحب یک زن که یک بودا آدم را بار ملکی را شوی منه بار ملک موره آیا او کسا که دزو بودا باقی زندگی خود تیر منه یا او یک دیگه جوان را میگیره قبولی گرفته؟ یورپ که رفت لازمی که با فطری چیز است و پیر است جوان است بعض نباوزی کتشی تیر کردن از مشکل بشه بعد یورپ رفته و همینطور شده هم بسیار آدم اونایی که در یورپ است عمرش زیاد است باز اونا همیشه کوشش نه که عمر کم باشه اما عمر خو نمیگیره نه عموم خونه میگیره باز او کتشی چیزی خواهشات از پورا نمیشه فهمیدن یا کتشی میگردن
دختر میگرنه کی مرتکه ما پیره ما جوانیم ما بین ازا چپخلش مایه قبول کی گرفت امد مایه همیشه همسین خو زیاد همسین اگر باشه از تمام کده خوب تره سوچ اردیشی متوازی میشه برابر بشه سوچ اگر عمرش پایین باشه این سوچ پایین او سوچ بلند است دیگه او ما بین ازنا گفتشی مسائل پیدا میشه زیاد مسائل پیدا میشه کوشش کردم آدمایی که در یوروپ هست هم زول خو بگیره هم عمر خو بگیره از عمر خو 1 سال 2 سال اگه تا گرفت هم فرق نداره مگر زیاد تا نگره 12 سال 20 سال فرق است مسائل پیدا میشه اون مسائل پیدا میشه همین تک در یوروپ مسائل پیدا شده از اینجا که بیریشتا رفته اونجا گفتش یا در ایرپورت رو ایلا کده یا یک چند دیر خاطر نباو کده باز ایلا کده فهمیده نه او جاگه ملک آزاد است دیگه است نه خیال نکه ولا دیگه ملک آزاد مار کار کردم مگر مستقبل از زن بس تباه میشه مستقبل زن بالکل تباه میشه دیگه ما کوشش مطلب یہ است باشر صاحب که او زن که از خاطر پیسه جو آدم اور از خاطر پاسپورت شی نه صرف از خاطر پاسپورت نه یوروپ آجکل مردم که یوروپ زیاد برم یوروپ ما رفتم یوروپ چیه خدا یقین کو که سنگای بسیار بالاتر از بله یوروپ موسمش نداره هیچ موسمش نداره نه رز ملک است یک گوتش یک قدر یک صوبه با گوتش یک صوبه بلوچستان نیه اونه فهمیده نه گنتا بعد دیگه ملک میرسه بس زبان از مختلفه دار ملک زبان میچینه تا زبان زوریات بگتا دیگه زوریات بگی اون بر انسان تیر میشه ایسولیشن زندگی تیر بنا فهمیده نه صحیح همین یک لقمه‌دان داشت همین چه بیشه خوبتر است فهمیده نه صحیح وطن ده اعلان نکنه می جای اعلان نکنه مطلب شما این است که آدم مطابق عمر خوب بگیره مطابق عمر ٹھیک ہے نا اگر نگرفت و مسائل پیدا میشه مسائل پیدا میشه همینطور که مرد میخواه که دختر عمرش کم باشه همینطور دخترم میخواه اون انسانه اون انسان است اون عمر کم میخواه لیکن اینجا خود لالچ آمد نه چرا که جوان که است جوان را نمیگیره نه بودر از خاطر پیسهش میگیره از خاطر پاسپورتش میگیره او از خاطر پیسهش لا محاله د از خاطر پاسپورت میگیره که ما در یوروپ برم او یک چیزی ندیدم مگه یوروپ برم یا دور که ډول سوانه اینجا خو یک مرد کار منه فقط خر لیکار نه زند د خرج خوش نمفهمه خبر نداره که پیسه از کجا مایه نه مایه او تر رسم و رواجار انداخته که ولاگه پدر کس پورا بیت نه اونجا که وقت کار منه بستور معلوم بشه که ازک خمیر چند پتیر پخته بشه اینجا خو مرد کار منه زن تمام عمر گفتشی خاده ششته ون پخته پاس داره دیگه بس دیگه خرج مخارج دادی زن است مرد که بیچاره دو جای سه جای کار نه همین علم در یوروپ مردم از دیس ازی سیالدرگی دیگه دو جای سه جای کار بوده همین علم با بینگرده مده نت مایه که بدر اولی سودایی سکتوغ نه توشگاه واره کس کټ اولیا فتشی کس کټ بلیگار خود زو مردم زو اندر راکینای کس کټ اولیا میگه سیالدرگی مونه ماشر صاحب تر آرسیا کامیاب میشه یا نمیشه کامیاب خو مشکل کامیاب از خاطر پاسپورت اور نشنالیتی نه بسیار کم کامیاب بسیار کم شاز نادر کامیاب اصل قصور از نایه که در یوروپ شته در بار ملک شته اونا کوشش نه که عمر از ما زیاد است عمر کم باید باشه عمر کم که سو قطونی باو نمونه چرا که عمر تو امتر که تو خاص که عمر کم باشه امتر اون میخواه کم سے کم هم ظالم خو باشه نه و یک از خاطر ازی که ما بار برم بالکل قطونی باو مونه شاید ایرپورت رو الکده بوره از ایرپورت اله نکد همون یک چند خاص خاطی است باز موره دیگه موره همینطور بارها من فیسبوک نه نالا خالا کدره که تشته و تشته یعنی وجوهات کلانترین وجوهات چمیه صحیح فهمیدن نه دیگه وجوهات چه مهربانی بسیار مهربانی خوب گپ زدین شما ماسر صاحب تجربه خو در روشنی تجربه شما بسیار خوب گپ زدین دیگه اولاد سفر منه اولاد بسیار بد رقم سفر منه برای خدا مطلب یک دیکبال کده مطلب دختر خو بدی دختر کی رضایت داشت بعد از بعد بدین بعد از بعد زن کی طلاق شد از بعد خود مختار میشه نه خود مختار شد از بعد او بس خود چی پیدا منه فیسبوکا پیدا منه एगो बार मुल्क वाला रिसर्च मना की است की तर खर मिलाउश न मर की नाज नखरेम बाल कना खर्ची खाने ay कबाबे मर बाल कना खो تالی دونو هات سے بشه چکوز اردو دسته ده بشه آواز زردو اسما یک زیت نمایه تو ای کبابی زور احترام کوئی ای کبابی زور احترام کنه باید هم احترام کنه باید مادر پدر دیگه احترام کنه دیگر کس باشه علاوه مادر پدر هر کس که باشه باید احترام باید باشه صحیح که خو کلچر از مویه صحیح جور باشین ماستر خوش باشین سر دوستان در جای کسته
امروز چهارم عید است और फैमिली هم ششته جوان هم ششته और एक नाम कैसे ड्यू मुखरन और तो वो तरफ हम चाय तैयार मुशा गालबन दरख्ताम कैसा साउथ शुदा रही है और दोस्तान दबले कोम कर सा मर्दुम बाल शुदा और बले वॉकिंग ट्रेक का मस्त मर्दुम और तरफ डैम रहा बंद कदन फौजिया बैरियर ज़्यादा फौजिया मुझे इस्ताया तरफ डैम न मेला दिगा ताइनमजी दरख्ता मर्दुम रमेला किंजी बाय मर्दुम पिकनिक कना खूब मौसम आउर वाला